سیاست جدید اتحادیه اروپا. دو هدف اصلی اتحادیه اروپا در مورد پناهجویان: اول، اخراج کسانی که پاسخ رد گرفته‌اند. دوم، کاهش تعداد پناهجویان. کمیسیون اتحادیه اروپا دیروز پیشنهاد جدیدی ارائه کرده است. در این باره پیشنهاد شده سند دوبلین که شامل مقرراتی در مورد پذیرش پناهندگان است با طرح جدیدی جایگزین شود. I can announce that we will abolish the Dublin regulation and we will replace it with a new European migration governance system. دیروز رئیس کمیسیون اتحادیه اروپا گفت که مقررات دوبلین را لغو و سیستم جدید اروپایی مدیریت را جایگزین آن خواهیم کرد. کنوانسیون دوبلین سندی است که سال 1997 تصویب شد. این سند که دوبلین از آن نام برده می شود در واقع بیان می دارد که پناهجویان در اولین کشوری که وارد شده‌اند اعلام پناهندگی کنند. سعید محمودی، استاد حقوق بین‌الملل در دانشگاه استکهلم، در این باره بیشتر توضیح داده است. سال 2016 کمیسیون اتحادیه اروپا به این نتیجه رسید که در عمل این مقررات به نحوی عمل میکنه یا اجرایی شده در کشورهای اتحادیه اروپا که یه مقدار بی‌عدالتی به وجود اومده، به خصوص از نظر تقسیم افرادی که پناهجو هستن بین کشورهای اروپایی. یکی این مشکل بود، یکی مشکل دیگه هم این بودش که بسیاری از کسانی که جواب نه میگرفتن به طرق مختلف شود که از اون کشوری که نگرفته بودن خارج می شدن به صورت پنهان، در جای دیگه ای می رفتن، باز مجددا یک پروسه جدیدی رو شروع می کردن و به همین دلیل در 2016 تصمیم گرفتن که این مقررات رو تجدیدش بکنن، به روزش بکنن و یه پیشنهادی هم کمیسیون اتحادیه اروپا در این زمینه داد. منتها با وجودی که 4 سال گذشته در عمل کشورها به این نتیجه رسیدن که اختلاف نظر بین کشورها راجع به این موضوعات انقدر زیاده که اون پیشنهاد 2016 کارایی نداره و کافی نیست. به همین دلیل حالا تصمیم گرفتن که یک پیشنهاد تازه‌ای با یک دید تازه و با توجه به تجربیات جدیدی که به خصوص تو 5 سال اخیر بعد از 2015 به دست آوردند یک طرح جدیدی بریزن و این مقررات رو به کلی به روز بکنن. اولا جزئیات این طرح جدید رو هیچ اعلام نکردن، فقط خیلی کلی بهش اشاره کردن، ولی چند حرف زده میشه. از جمله این که همونطور که شما گفتید سیستم فعلی این است که هم مطابق کنوانسیون دوبلین 1997 هم مطابق مقررات دوبلینی که آخرین بار در 2014 تجدید شده و هنوز جاری است و اجرا میشه در همه کشورهای اتحادیه اروپایی، اساس بر اینه که یک پناهجو وقتی وارد یک کشور اروپایی میشه، اولین کشور اروپایی که وارد میشه در اونجا باید تقاضاشو بده و در اون کشور باید بهش رسیدگی بشه و همونجا هم جوابشو بگیره و این البته باعث شده است که اولا تکلیف این پناهجویی که از طریق دریای مدیترانه میان معلوم نیست کدوم کشور وقتی اینا نجاتی قایقی نجاتشون میده در وسط دریا کدوم کشور اینا رو باید بهشون رسیدگی بکنه. دومی که تعداد بسیار زیادی از یونان و ترکیه و سوریه و جای دیگه که وارد یونان میشن یا وارد مالتا میشن یا قبرس، یعنی کشورهای اتحادیه اروپایی، در همونجا باید بهشون رسیدگی بشین. در نتیجه بار بسیار زیاد شده برای ایتالیا، برای کشورهایی که عرض کردم. حالا پیشنهادی که کردن و یا شایعه این است که اولا صرف نظر از این که یعنی هنوزم باز قرار است که همون اولین کشوری که یک کسی تقاضا میکنه اونجا رسیدگی بشه به پرونده، ولی بعد از اینکه رسیدگی شد معنیش این نیست که این شخص همونجا میمونه، بلکه بر اساس مقررات جدید اتحادیه اروپا تصمیم میگیره
که این شخص در کدام کشور اتحادیه اروپا باید مقیم بشه. ممکن است یونان رسیدگی بکنه ولی اون شخص نهایتا در بلغارستان باید پذیرایش بشه به اصطلاح، یا بره اونجا زندگی کنه، یا در رومانی یا یک کشور دیگری. این تفاوت اولیه است که در واقع دست اتحادیه اروپا رو باز میذاره که یه عدالتی در تقسیم این افراد ایجاد بشه. دوم این که اصرار اتحادیه اروپا و کمیسیون اتحادیه اروپا که کسی که جواب منفی گرفت دیگه این امکان نداشته باشه که باز بره یک کشور دیگری یه چند ماه قایم بشه و بعد یه پروسه جدیدی رو شروع بکنه. جواب قطعی که گرفت هر کشوری هم بره نهایتا باید از اتحادیه اروپا خارج بشه. یعنی هم بیشتر میشه گفت اقدامات به نفع پناهجویان نیست این تغییراتی که میخواد بشه، بلکه بیشتر به خاطر نظم بیشتر و عدالت بیشتر بین کشورهای اتحادیه اروپا است، برای که به این مسئله بهتر بتونن رسیدگی بکنن. شاید تنها فایده ای که میشه گفت برای پناهجوها داره این مسئله، یا دو فایده ای که داره به نظر من دو مسئله است. یکی این که اونایی که تا امروز سرنوشتشون نامشخص بود که کجا باید بهشون رسیدگی بشه، مثل کسایی که از طریق دریا میان، یا اینایی که الان در یونان هم سالها در یونان هم و یونان اصلا به خاطر همین مشکلی که عرض کردم حاضر نیست اینا رو بازجویی بکنه، بهشون رسیدگی بکنه، برای اینکه میدونه اگه رسیدگی بکنه و نتیجه قطعی پیدا بشه بالاخره باید اونجا بمونن، کشور دیگه نمیپذیرتشون. از این نظر یه مقداری بهتر میشه که تکلیف پناهجوها یه ذره روشن‌تر میشه و بعدم کلا از نظر حقوقی پیشبینی سرنوشت یک پناهجو راحت‌تر میشه. کار حقوقدانایی که میخوان کمک کنن به این افراد ساده تر میشه، میدونن باید در کجا و به چه صورت در واقع فشارشون رو بذارن.